ایشون یکی از بهترین کسایی هستن که علم و رجال میدونن تو ایران. تمام پشت در پشت که کی مال کی بوده، پسر کی بوده، میدونید در همه جا انقدر مشکل نیست که در ایرانه با این لقب مقبایی که 10 دفعه عوض میشده. الان ما 4 تا مشیر دوله داریم. من وقتی لغتنامه خدا وارد شدم چیز بود، خدا فوت کرده بود، ولی قبلا میدیدیمش. خب آدم بسیار ادبی بود، اصلا یکی از شخصیت‌های بزرگ مملکت بود. بعدم شاه که نبود، فرار کرد رفت کودتا شد. بعد میگن بنا بوده که این رئیس جمهور بشه، سر همین رئیس جمهوری چو بشه لغتنامه خدا. خود چنون متملقین خیلی سختگیری کردن، منتها چون قانون طبع لغتنامه رو مجلس گذاشته بود نتونستن دیگه بهش مخالفت کنن، منتها یه بودجه‌شو صفر کرده بودن. خب شاید مثلا 7 تومن 5 تومن هم به ما نمیرسید. دقت میکنید تومن ها، نه اینکه 50,000 تومن 5 تومن. چون میامد میگفت اصلا بودجه‌مون امسال فقط خرج چاپش میشه. همه میگفتن ما داریم این لغتنامه که کتابی است که با قول خانم چه آزموده دیدم که میگفت همه جور استفاده رو ازش میکنیم، فحش هم بهش میدید. چقدر کار شده تو این کار باید. خب الان هم درستش کردن، این چیزی که لغتش رو از چیز جدا کردن. من اونجا حرف خیر رو می نوشتم. اون بسیار استاد خوب ما بود، محمد باقر استاد ما. چیز بود این آلمانی از محصلی بود که رضا شاه فرستاده بود، این در آلمان درس خونده بود و این به قدری عمیق بود در کار خودش و به قدری آدم شریفی هم بود. دقت می‌کنی با وجود ضد توده‌ای بود، ضد کمونیست بود، چون تربیت فاشیستای آلمانی رو هم دیده بود. ولی وقتی مثلا تو دانشکده می آمدن شاگردا رو بگیرن با چیزا دعواشون میشد باشون. خیلی به منم علاقه داشت، می اومد به منزلمون. خیلی با پدرم هم چیز بود، از شیرازی بود، اهل شیراز بود. و بعد چیز میکرد. این کتابش هست بخون، دو تا کتاب داره. یک کتابش هست راجع به روانشناسی که بزرگترین کتابی است که واقعا در فارسی نوشته شده. خیلی مرد عمیق بود، خیلی هم فردی رو تشویق میکرد. یعنی چون فردی شاگردش بود، در غیاب فردی خیلی ازش تعریف میکرد، ولی چنون فردی بهش بی‌احترامی هم میکرد که همه ما ناراحت بودیم. ولی این به قدری مرد شریفی بود که حد نداشت. یه چیزای خوشمزه هم صحبت میکرد. خیلی آدم چیزی بود. یکی از واقعا بعد بیچارم بعد جوری مرد. یه مثل اشتباهی در پزشکی سال 37 هم فوت کرد. خیلی یکی از کسایی است که خیلی موثر بوده در تعلیم تربیت ایران. که عباس دریافخویی هم که از فضلای ایران بود، این 4-5 زبان خوب میدونست. این طلبه بودش. بله تو کتابخونه مجلس بود، بعد فرستادنش آلمان، دکترای تاریخ به زبان آلمانی گرفت. زبان فرانسوی خوب میدونست، زبان ترکی خوب میدونست چون ترک بود، اهل آذری هم بود و زبان انگلیسی هم خوب میدونست. 2-3 تا ترجمه انگلیسی داره. با مرحوم علامه طباطبایی هم شما؟ من بهش ارادت دارم. ایشون از طریق متحری از شاگرداش بود و این مرد واقعا مرد خدا بود. حالا بذار داستان برات بگم. این دکتر نصر رو شنیدی؟ یک که مؤسسه درست کرد، اون مؤسسه حکمت که الان هم هست، حکمت و فرا. این بعد از ظهرهای پنجشنبه آقای علامه، ما هم علامه نمی‌گفتیم، قاضی، آقای قاضی طباطبایی، این می آمد اونجا. یه روزی من اونجا رفتم، 2 تا دختر امریکایی اومده بودن. اون موقعی که دیگه حجاب نبود، اینا هم از این لباسای رکابی تنشون بود. این میخواست با مرحوم علامه بود، من مترجم شدم. این شروع کرد صحبت کردن، یه دستش اینجوری میکرد. من یهو گفتم تکیدم، گفتم اینو بپوش، این هیز سنت، یه قدیسه. دختر هول شد، اکسیوز می فلان اینا. علامه گفت آقا چه کارش داری؟ بذار هر جوری باشه به من چیزی نیست. اینا به قدری من از این اخلاق این خوشم اومد که بسیار آدم شریفی بود، بسیار.
یه کی بود ازش پرسید بود با آقای خمینی، چون گفت فقط سلام علیکی داشتیم. این یگانه کسی است که گفت بهش گفتن شهید خیلی شد، گفت یگانه شهید اسلام شده. همین علامه گفته بودی که درش گفته چند اومدن جنگ ایران و عراق بوده، کشتار شده بود، بهش گفتن شهید، این همه شهید شد، گفت نه آقا شهید یک چیزی شده اسلام. نه سید جعفر شهید تو لغتنامه خدا 15 سال من اونجا چیز بودم، حرف خیر رو من همشو نوشتم و یه حرفم از کاف من نوشتم، حرف خیر از اولش اونجا شهیدی اونجا معاون کتاب همکار ما بود تو کار اداریش هم بود. سه جلال رفیقمون بودیم، بعد رفت اومد تهران و از تهران استاد شد در چیز شد در مشهد، اونجا بود همیشه میومد پیش ما، دائما پیش ما بود. این تا اونجایی که من میدونستم من منزل آقای رضوی بود، وکیل عدلیه که هم ما بود تو نظام، ایشون با اونجا بود و از اونجا باهاش آشنا شدم. بعد خیلی آدم علاقه‌مند به کار فلسفی و بیشتر به ملا صدرا علاقه‌مند بود و تا در قم که رفت استاد شد در مشهد، در اونجا کارهای زیاد کرد. کروان میگفت ملا صدرای روز، بعدم این روی کارهای ملا صدرا خیلی کار کرده. همین الان این چیزی که استاد اینجا داده، همین کتاب فصوص الحکمی که این چاپ کرده، خیلی کار کرد. رفت در مشهد، اونجا استاد دانشکده بود ولی خیلی سر و مورد توجه بود که این دکتر نصر و اینا خیلی بهش احترام می‌ذاشتن، علاقه داشتن. خیلی آدم خوبی هم بود، خیلی آدم خوشمزه هم بود. یادم میاد اومد خونه ما یه شام خوردیم، بعد از اون میامد اینجا منزلش بود، منزل یکی از وکلای عدلیه بود، شمران منزل داشت، میرفت اونجا، با هم رفتیم اونجا. در ضمن آبگوشتی پخته بود که بیاد بردن بخوره، آبگوشش آب زیادی داشت. یک طلبه اومده بود گفت من میخوام پیش سیوتی بخورم، گفت خیلی خوب، آبگوش گذاشت جلوش، این گفت تو سیوتی خور نیستی که سیوتی نخواهی فهمید، کسی این آبگوش بخوره استعداد این کارو نداره. خیلی آدم چیزی بود، خیلی آدم ورزیده هم بود، در کارهای ملا صدرا خوب زحمت کشیده بود. خیلی آدم بعد خیلی مورد توجه بود. و با جلال آلاحمد هم کلاس یعنی هم دانشکده بودیم. من شعبه ریاضی دانشکده رو میخوندم، شعبه ادبیات. وقتی اینجا یه انجمنی داشتیم، انجمن فردوسی، تو اونجا که میرفتیم، چون من وقتا شعر اینا میگفتم، اونجا با هم خیلی آشنا بودیم. بعدم در شمرون همسایه بود، یه موقع خانومش رفته بود فرنگ، من یه آپارتمانی داشتم تهران، بهش گفتم بیا اینجا بشین تا خانومت بیاد. و حتی این خونه این که الان چیز شده، موزه شده، این خونه رو پایش ما گذاشتیم. جلال بوده بسیار الان نسل جوان خیلی باش بدن، اینطور شنیدن. علتش هم این غرب زدگیشه، در حالی که در غرب زدگی جلال این آخریای حرف خوبی زد، میگفت من توده‌ای بودم، بعد مصدقی بودم، اینا مردم باید یه ایمانی داشته باشن. تمام چیزاشو می آورد با من میخوند. بهش گفتم نه، یکی این از یک کتابی داره سنگی برگوری، اونم چیزی که زندگیش چون خیلی شلش میخواست بچه دار بشه، مثل که نمیتونست بچه دار بشه. این بود اینا. بله اون راجع به شیخ فضلالله ورزشه نوشته که همونجا الان نسل جوان سر همین جهت خیلی باش بدن. در حالی که اگر این توی انقلاب 57 بود، همون 2 روز با خمینی هم خیلی شوید علاقه داشت قبل از اون، ولی این در حدود 11 سال قبل از انقلاب فوت کرد، 48 فوت کرد. میگفت من رسیدم به این که باید یه تحول اخلاقی، همین حرفی که الان من دارم برات میزنم، تحول اخلاقی بشه. پول پرستی و مقام پرستی باید نسل جوان از بین بره که برای یه پول یا برای یه مقام این همه جنایت نکنن. و میگفت برای این کار اخلاق تنها کافی نیست، مذهبی هم باشه. ولی خب نمیشه، وقتی که از بچگی بی مذهب اومد محاله به روز قیامتی اطلاع داشته باشه. دقت میکنی اینه. الان من به هر نسلی هم معتقدم آقای انوار که یه اعتقادی باید در مردم باشه. حزب‌ها نمیدونم این چیزها تاثیر نداره، یه عمقی باید در مردم داشته باشه، خیلی باید بالا باشه که در مقابل این تنقلات روز فریفته نشه. تو ببین الان الان برای شغل، یه شغلی که بهشون بدن، خودت میدونی چه جنایاتی میشه.
خلیل ملکی آدم معمولی نبود، آدم بسیار چیز قلم با تو ترک زبون بود، قلم فارسیش بی‌نظیر بود استاد. به قدری به تحولات روز وارد بود استاد که حد نداشت. خلیل خیلی معاشرت باش چیز بود، خیلی پاک. شاه پیش شاه برده بودن، خلیل گفت من سوسیالیستم، چیزی که به شما بگم گمان نمی‌کنم حرف من باشه که به دردتون بخوره. دقت می‌کنید؟ خلیل معادلات ذریض سیم رو هنوز از راه هندسه حل کرده که اینو مرحوم غلام حسین خان مصاحب، دکتر مصاحب چاپ کرده، ترجمه کرده. اونجا بوده یک اصل موضوعش در هندسه که میگن از یه نقطه یه خط به موازاتی میده که این به شکل‌های متعدد که یعنی هر مثلث زاویه 180 درجه. این تا اوایل قرن 18 هر کی میخواسته اینا به نام پستولا میدونی چی؟ یعنی اصل موضوعی که شما میگیری ممکنه یه معنی خلافش هم باشه، ولی شما که با اون اصل موضوع باشی میتونی یه علمی رو ایجاد کنی. خیلی ها خواستن با خود هندسه اینو حل کنن. در اسلام هم 2 نفر این کارو کردن، اینطوری که تاریخ نشون میده. یکیش خواجه نصیر، یکیش خیامه. هر دوتاشون وقتی دقیق میشی میبینی از خود مصادره به مطلوب کردن، از خود هندسه اقلیدوسی که روی روی این اصل موضوع تکیه شده میخوان خود این اصل موضوع رو ثابت کنن و اونجا اشتباه کرد. ولی مادری در سیوم خیلی خوب حل کرده، یعنی البته با از طریق هندسی حل کرده، راه حل هندسی شده. بعدها اون وقت در اروپا چیز شد، از لحاظ جبری حل شد. و چی و بعدم که در همه جا خوب بوده. خیام الان مشهوره به چیز، به غزلی رباعیاتش دیگه. رباعیات هم میدونی که رباعیات میگن تعداد، اصلا خیام شناسی الان یه علمی شده که چقدرش مال خیام بوده، چون هر کی چیز بوده غزلی که بخواد بذاره گردن، بله معروفه، به گردن خیام میذاره. دقت میکنی اینا یه چیزایی داره که با حرفای ظاهری اسلام نمیخونه، اصلا میگه آخرتی وجود نداره. بس کسایی هم که مخالف بودن همینطور غزلیات میگفتن اینه که الان خیام شناسی، مثلا صادق هدایت هم با خیام خیلی کار کرده، میگه به نظرم یادم میاد که میخوندم 140 تا رباعی شما 900 تا 1000 تا هست. دقت میکنید. ولی این خیام در دوره فیتزجرالد اینو به فرنگی ترجمه کرده و بعدم خیام به زبونهای دیگه هم ترجمه شده. گوش میکنید، مال فیتزجرالد ترجمه لفظ به لفظ نیست. خیلی من سعی کردم که اصل این رباعی رو چریخی با متنش گیر بیارم. خیلی به سختی میتونی بگی که از چه رباعی انسپیره شده، تحت تاثیر قرار گرفته اینو داده اینه. ولی خب ترجمه های دیگه هم شده. از این جهت که در فرنگستان خیلی خیام بیشتر رو همین رباعیاتش خیلی مشهور شده. بعدن میگن حکیم برای این گذاشتن، اصلا لغت حکیم به فیلسوف هم همیشه در اسلام میگن حکیم. دقت میکنین؟ حکیم میگفتن. این ورود لغت حکیم در حکمت در فلسفه بحث مفصلی هم هست که از چه موقع این به جای لغت فیلسوف اومده و اینها. حکیم از جهت این بوده که اطلاعات حکمی داشته دیگه. یک کتاب 2 تا کتاب درباره وجود داره به قدر عمیق و قویه که حد نداره. و اگزیستانسیالیسم با این وجودی که اینها میگن اصلا غیر از یک امری است که همه درش هستن و مفهوم، به قول حاجی سبزواری حاج ملاحظه میگه مفهومه من عرف الاشیایی، میگه من عرف الاشیایی، مفهومش ساده است و کنهه فی غایت الخفایی و کنهش مشکلی که شما بتونید تعریف بکنید باید حس بکنید وجود. برای اینکه هر چیزی که بخوای تعریف کنی باید وجود رو بشناسی و بتونی از وجود استفاده کنی. گرفتی حرفمو؟ از خود وجود بشه. خب شی رو میخوای به وسیله خود شی بشناسی، محال اینا. اون وقت حاجی وقتی که تو منظومه میگه بعد مقادیر مثالهایی میزنه برای شناسوندن او، ولی از فلسفی و چیزی نمیتونیم، چون ما اساس منطق خاص، اساس هستی، اساس اینا وجوده. این یه چیزی بوده. وحدت وجود که میگن تمام وجود با همه چیز. مذهبی میگه که نه، در وجود
وجود خدا با وجود ما، با وجود افراد فرق داره. دقت میکنی اینا هم در مذهب و در فلسفه اسلامی هم یه مقدار تغییراتی در معنی وجود مشکک و وجود غیر اینا گذاشتن، ولی به طور کلی وجود اینه که همه اون هستی است. دقت میکنی اون بودن، هست بودن بهترین چیزه که این واسه خود انسان درک میکنه. این اساس فلسفه که بسیط الحقیقت کل الاشیا که میگه همینه. بسیط الحقیقت این وجوده که تمام اشیاست، که اساس تئوریای ملا سراج که از ابن عربی هم گرفته. اینا که دیگه غرق این میگه یه کون جامع ایجاد میشه، یعنی یه بودن جامع. دقت کنی این اساس فلسفه محی الدین عربی، یه کون جامع درست میشه که همه متعلق با اون کون جامع هستن. این اگزیستانسیالیست های فرانسوی هم اینا، یعنی اروپایی ها وجود خوب نشناختن. دقت میکنی مفصل چیز در این مورد صحبت میگه از رنسانس به بعد هممون از وجود گذاشتیم، ما زمان بودن زمانی رو بینگ رو میخوایم به جای وجود بذاریم. دقت میکنی وجود یکی از خواصش بینگه، نه این بینگه هست. بینگ هم تایم، بزرگترین کار فیلسوف کنون هایدگر اینه. بینگ اند تایم میگه میخواد بگه که بینگ غیر از این نتونسته باز بگه. از این جهت ما مسئله دازاین رو پیش میاره که دیگه اون وجودی که اینا میگن به اون دو صراحتی که اونو غربی ها دارن نرسیده.